أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. صدق الله العلي العظيم. حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ امی فرماید وقت کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم بامرای اصحاب خود بمدینہ آمدن نو انصار بہمراہ ان مہاجرین انتہائی ایثار کردن، آنقدر ایثار کردن کہ زمینهای خود را بہمراہشان تقسیم کردن و طاقایی که در خانه داشتن اونها را بہمراہ تقسیم کردن، حتی به این آمادگی گرفتن که اگر کدام انصاری دو همسر داشته باشد نو به این آمادگی داشت که یکی را طلاق بدهد، بعد از مرور عده بتواند که یک برادر مهاجر با همراه او ازدواج بکند. دوم، صحابه کرام که در مدینه منوره زندگی می کردن اینها اصلا بدون اسلحه خواب نمی کردن. شب شمشیرش به همراهشان در بسترش یک جا می خواباند. یہ حالات کی دیدن مشرکین عرب شیطانی وسوسه بری غلطی گفتی نبی بینین اینا خود بر حق هم میداند که ما بر حق هستیم، ما از طرف الله فرستاده رسول هستیم و اینها یاران من است. خما در بسترهای خود در اتاقهای خود با آرام خواب میکنیم، با اطمینان زندگی میکنیم، از هیچ چیز هم نمیترسیم. اوینا را ببین از ترسشان در بسترها هم بدون صلاح خواب کرده نمیتواند. اعتراضات اینا شروع کردن. اللہ رب العزت یہ آیات را نازل کرد. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات. شما بیغم باشین، مرد باید همیشه با صلاح باشد.
ادی خاطر است که در علم فقه اسلحه از ضروریات اسلحه شمرده شده است، حتی که او در اموال زکات حساب کرده نمی شود. یعنی کسی که اسلحه خوب داشته باشد در خانه، وقتی که سال سری او تیر شود او در مال زکات حساب نمیشه، یعنی از او زکات کشیده نمی شود. لہذا یہ آیات را رب کائنات نازل کرد که او مردم شما متوجه باشین، قطعی همین مردمی که اسلحه خود را در بستر خود به همراه خود می خواباند، به همین مردم ما یک وعده داریم، به همراه اونها ما وعده کردیم که مکه را به دست اینا میتیم، قیصر و کسرا را به دست اونها میتیم، هند و آذربایجان را به دست اونها میتیم. این کدام معمولی گپ نیست. مناسبتی آیات با امراه آیات ما قبل، در آیات ما قبل اطاع الرسول ذکر شد، قل اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. او کسی که اطاعت الله و اطاعت الرسول را بکند نو فقد اهتدی، و نمی مردم بر هدایت است. اینا راهیاب مردم است. یا فقد اهتدى الى الحق وفاز بالجنه. کسی که اطاعت الله او اطاعت الرسول را می کند اونها راه به حق یافته است او کامیابی به جنت اونها یافته است. اطاعت الله و اطاعت الرسول این خود ساخته نیست که ما یک فکر بکنیم، یک تصور بکنیم که نمی کار بکنیم، اینما اطاعت الله را کردیم و اطاعت رسول را کردیم. شما میبینید بعضی مردمی که از مسائل دینی واقفیت نداره، نو کدام در مسجد می آیا. ما تو جوانا را بسیار دیدیم که می آیا در مسجد او چیزایی که خدا او رسول خدا بری او امر نموده است خلاف او زندگی می کنه. شکل انگریز، کردار انگریز، لباس انگریز. خو یک دو رکعت نماز که میخوانه بسیار بخوبی میخوانه، خوب میخوانه، باز یک دفعه سر را به سجده میبرد. نو اینا نمیدن نامش هم اینا شاید نمیفهمیده باشه که اینا کدام سجده میگه که اینا میکنه سجده شکر میگه یا هر چی که میگه. این خالایده مسئله است که سجده شکر بنزد احناف چه حیثیت داره. خوی امیت بیچاره خودش فکر کرده که ما و نمی اطاعت الله و اطاعت رسول است. بجای خود یک انسان نماز نمیخونه، روزه میگیره، خو روزه ایشا علیده فرض است، نماز علیده فرض است. ایره باید کسی نگوید که کاری بد کرده است. خوب کار کرده. چرا که اگر یک فریضه را ترک کرد فریضه دیگر را خو ادا کرد، از او کده خو بهتر است که هیچ فریضه را ادا نمی کنه. میتونید؟ خب
अल्लाह दर कुरान बरी मुसलमाना खिताबी उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा। در اسلام پورا پورا داخل شدن بکار است. ایتونه که در طبیعتش یک کار برابر آمده سو کار میکنه خیالش میگه که من اطاعت الله و اطاعت رسول را کردم. نه، چیزی که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم بر انسان راهنمود کرده است پورا پورا حتی الامکان این کار باید عملی بکنه. نو در ما قبل الله رب العزت بر انسانا گوت اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. این دو کاره که کردین شما راهیاب شدین به طرف حق و راسته و راه جنت را پیدا کردین. قدم بگذار بر بالای همین تاکه تو را به جنت برساند. بعد از الله رب العزت عقب الله سبحانه وتعالى بتمكين المؤمنين بخلافة الارض. اگر اطاعت الله اطاعت رسول شود نو خداوند ذوالجلال با امرای ایت مردم یک وعده کرد عاجلا یا آجلا، دستی یا چیزی امتحانات سرت آماده بعد خداوند ذوالجلال خلافتی روی زمین را به تو میسپارد. با امرای بنی اسرائیل الله ای وعده را کرد. قول موسی علیه السلام به عمل بیاورین خلافت زمین را به شما میتیم. خو مراد از خلافت زمینی مصر بود. مصر را به دست اونا داد. سوره اعراف ما و شما خواندیم. در سوره اعراف الله وعده کرده است که شما را خلیفه روی زمین میگردانیم. مراد از زمین مصر بود. مردم افغانستان اطاعت الله و اطاعت رسول را بکنین. در دنیا رب ذوالجلال ای وعده را کرده است که شما را تمکین فی الارض میتیم. زمین افغانستان را به دستان حواله میکنیم. او بعد از میبینیم فینظر کیف تعملون. شما را هم ایتو یلا نمیمانیم که بس چیزی از دستتان بیاید و چیزی که به فکرتان بیاید اونا میرا بکنین. نه، خدا هیچ کس را معاف نمی کنه. هیچ کس را کتی خدا هیچ کس نسبی تعلق نداره. هیچ کس را نه مولا را معاف میکنه، نه خان معاف میکنه، نه قریدار معاف میکنه، نه سرمایه‌دار معاف میکنه. فینظر کیف تعملون. الله در انتظار افعال و کردار شما می باشه که بعد از تمکین علی الارض شما چه عمل میکنید. مطلب این است در حالت حکمرانی، در حالت غیر حکمرانی، در همه حالت باید انسان به این فکر باشه که ما بازپرس داریم، از ما کسی پرسان میکنه. و به این خاطر الله در آیاتای ما قبل انسانان را وادار به این ساخت که اطاعت الله و اطاعت رسول را بکنین، از الله بترسین، از الله تقوا اطاعت بکنین، مطیع الله باشین، شما کامیاب میشین. این وعده اخروی است. الله رب العزت در این آیات وعده دنیوی برش میکنه. اگر شما اطاعت الله و اطاعت رسول را میکنین نو تمکین علی الارض نصیب شما میگردد. وعده پروردگار رب خو فهمیدین نه؟ اونجا حکم به اطاعت، در اینجا الله رب وعده خلافتی زمین را بری همین مطیعین وعده کرد. وعده الله تعالی ای با دو صفت بری انسان
متحقق می شود. خدا وعده می کند، وعده را مشروط به شرط می گرداند. شما را خلافت زمین می تیم به شرطی که دو صفت بجا بیاورید. او کدام دو صفت است؟ الایمان بالله، د باطنګر ایمان نه، هغه ایمان چې الله در نغواړي. وعده دنیوی هم مشروط به شرط است. الله میگوید که اگر شما اطاعت الله و اطاعت رسول را میکنیم نو لیستخلفنکم فی الارض، خلافت روی زمین را به شما میتیم. خو این وعده پروردگار متحقق به دو وصف می شود که دو صفت در انسان بیاید. دو صفت: الاول الایمان بالله و رسوله، ایمان به الله او ایمان بالرسول. دوم، این وعده پروردگار در صورت متحقق می شود خلافت روی زمین بر همین مردم داده می شود که دوم این کار بکند که العمل الصالح، و به همین دو صفت که ایمان بالله و رسولی، این خب بسیار عادی قرار خبری ده، ده این متوجه باشین. یعنی مطلب این مضمونی سوره نور است، باید ما شما اقلا یاد داشته باشیم. ما برتن قصه کردیم، ما مردم ترجمه می خواندیم در شاه منصور. بعد از آن وقتی که ترجمه خلاص میشد در مسجدها زندگی میکردیم. همیتونه دور مسجدها بود. ای مردم وقتی کشتاوری بود همی گندما را جمع میکرد، نو مردم شاه منصور یک عجیب عادت داشت. از این طالبا که در سر راه سر اینا تیر میشد، اینا دراو میکردن یا خیرمان جمع میکردن، برش میگفت طالبا نن تاسو په قرآن کې کم صورت ولوستی؟ بیا با هغه او برش میگفت که فلانی صورت. بعضو میگفت که خب باباجی چی گفت؟ حاصل سوره بقره چیست؟ حاصل سوره نساء چیست؟ سوره آل عمران چیست؟ حاصل سوره نور چیست؟ خداوند زلجلال بر اونا این قدر فهم داده بود که سر همی قول و دشت، چون که ترجمه با لاسپیکر گوتا میشد، مردم میشنوید. امی مضامین قرآن مرد و زنی اونا یاد داشت، مرد و زنیشان. و این ما که با کدام طرزی تفسیر قرآن برتان میگویم، اگر جوانا متوجه شود انشالله والعزیز بسیار واضح است. بر اطاعت الله و بر اطاعت رسول الله رب العزت خلافت روی زمین را بر انسان ها وعده نموده است. یوا خبره خو این خلافت روی زمین که بر انسان ها داده می شود، ایرا مشروط به دو شرط گردانیده است: الایمان بالله و رسوله یو، الثانی العمل الصالح. و به همین دو صفت یجعل الله امت نبی صلی الله علیه وسلم خلفاء فی الارض، خلفاء در زمین میگرداند. پس اگر این دو صفت به طرز معنی الخلع یا معنی الجمع که نباشد، وعده الله با کسی نیست. کسی ایمان بالله کما حقه ندارد، ایمان بالرسول ندارد، عمل صالح نمیکنه، اصلا به مسلمانان الله وعده ایر نکرده است که خلافت روی زمین برتان میتیم. نو اگر بیتا هم باز به شکل انگریزا میتن. امروز شما در دنیای اسلام میبینین که اونا بنام خو مسلمانان حکمران هستند، خو قانون کی را میچلانند؟ خدا خلافت روی زمین را به آن طرزی که خدا از ما و شما میخواد او در او صورت بر مسلمانان داده می شود که ایمان بالله و الرسول والعمل الصالح.
सरखुम इंशाल्लाह खलास। बिना बर हमीन दो वस्फ अल्लाह उम्मत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रा खुलफाए अर्द व अइम्मतुन नास गर्दानी दास। मुसलमाना रा उलाती रोई जमीन गर्दानी दास बहमीन दो शर्त व बसबब तसल्लुत मुसलमान हाँ तुस्रिहुल बिलादु इस्लाह बिलाद में आयत कमा इस्तखलफ दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम व सुलेमान अलैहिस्सलाम अलल अर्द कमा फ़अल बनी इसराईल हिन औरसहुमुल मिस्र व शाम। उना अमलाइशान दर वक्त मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस्लाह कर सूरह आराफ माउशमा खानदिम बनी इसराइल रहता एक वक्त के ईमान बिल्लाह व बिर रसूल व अमल सालिह दाश नो औरसहुमुल मिस्र व शाम उनार दादन कि दर शाम और दर मिस्र अक़वाम जबाबिरा उना क़ियादत दाश्तन उनारा रब कायनात हलाक सख्तन व खलाफत ज़मीन मिस्र व शाम रा बनी इसराइल दाद फ़क़द अंजज़ अल्लाहु वअदा अल्लाह वअदई की दर सूरह आराफ बहमराए बनी इसराइल कर दबूत वो वअदा रा पूरा कर। वहमिन कुरैश के असलन मर्दुम ऊरा अल जुमले इंसान हाँ नमी शुमुरदन बेबाक वात के ईमान बिल्लाह व बिर रसूल और नौ अमल सालिह रा इख्तियार करदन बईदू मसला अला जजीरतुल अरब रा मुसलमानान अरब दादन फतह बिलाद शर्क व गर्ब बदस्त हमिन मुसलमाना शुदन व बवास्ते हमिन मुसलमाना ज़य्यक मुलूकल अकासिरा वल अकासिरा बदस्त हमिन अरब है कि दर दुनिया हैसियत न दाश्तन अम्परातुरहाई किसराओ आओ कैसर रा बदस्त उना दादन वो खजाना है कि अकासिरा जमा कर दबुदन उनारा बदस्त मुसलमान हा दादन कैसरी रोम रा दर तहती कदम हाय मुसलमान हा तमाम दुनिया व बिलादिशान आमदन वस्तौला अला दुनिया याक वक्त बूद के मुसलमान हा बरनी में कारा बर दो हिस्से कारी दुनिया हुक्मरानी करदन वस्तौला अला दुनिया वज़ल्लत दौलत अल इस्लामिया अल क़विया बवास्ते हम इन दो चीज़ ईमान बिल्लाह व बिर रसूल वल अमल सालिह अरब ज़ल जलाल कैसर व किसरा रा हम बदस्ती मुसलमान दादन यक दौलती कवी इस्लामी दर रूही दुनिया कायम शुद के हिज कस मुकाबला करदा न तवानिस्तान दर तहत साये खिलाफात मुतअक्किबा मिसल खिलाफात राशिदा खुलफाए राशिदीन यक वक्त बुद बाद खिलाफत बनी उमय्या आमद दर शाम व दर अंदलुस बाद खिलाफत अब्बासिया आमद बाद खिलाफत उस्मानिया आमद हत्ता कि खिलाफत मुसलमाना बकुजा रसद इला इंतहाई रुबुल अव्वल मिन कर्न अशरीन ता उस जमाना मुसलमाना दसर रुई दुनिया हुक्मरानी में करदन के अजरुब अवल कर्न बिस्तुम गालिबान मुवाफिक बामरा 1924 ईस्वी ता ई वक्त मुसलमान हा दसर रुई दुनिया हुकूमत में करद
इल्ला माशाअल्लाह। हाँ, ता वक्त के जनाब अतातुर्क आमद खलाफत های مسلمان راز دست دادن و از بین بردن. در زمانه پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم مکه فتح شد، خیبر فتح شد، بحرین فتح شد، جزیره العرب فتح شد، ارض یمن فتح شد. از همه اینها جزیه گرفته می شدن، بالخصوص از مجوس حجر. حجر یک منطقه است و از بعض اطراف های شام که اونا ایمان را قبول نکردن، مسلمان ها از اونا جزیه می گرفتن. در عهد خلفای راشدین به انتها شهرها و وطنهای بلاد کثیره فتح شد. در شرق، در غرب، اکثر بلاد فارس، اکثر بلاد روم. ای در زمانه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ، حتی عراق، بلاد شمال افریقیه، مدائن، خراسان، اهواز، کلش در زمانه مسلمان فتح شد. او کثیرا من الترک قتل، سرکشی کردن، کشته شدن. در عهد بنی امیه بلاد اندلس، بلاد هند اینا فتح شدن. حکم اسلامی در عهد عباسیین، زمانه عباسیین که آمد، اسلامی حکومت برقرار شد در مختلف بلاد اسلامیه. اسلام بالکل موزون او مستقر و مثبت قرار گرفت. در زمانه عهد دولت عثمانیه ممالک اسلامی انقدر فراخ شدن که حتی که الى اقصى المشارق والمغارب رسید. قبرس فتح شد، قسطنطنیه فتح شد، بلاد قیروان فتح شد، حتی الى اقصى بلاد چین که سین میگه بعربی. این در زمانه عثمانیه شد. این دبدبه‌ای که مسلمانان یه مغرب زده، استشراق زده مسلمانان چی میگه؟ مسلمانان کمزور است، هیچ چیزی نکرده، یه از دستی شده که اینا مردم به نماز دعوت میتن، مردم به عمل کرد دعوت میتن. اونا چی داشتن؟ در مقابل همه ممالکی که ما نام گرفتیم مسلمانان چی داشت؟ هیچ چیز هم نداشت. گوش بگیریم، پیشرفت، ترقی این را میگوید. ترقی را نمیگوید که مسلمانان به امرای بسیار پیسه، به امرای توپ تیاره در یک گوشه، در یک غار کافرها امیتو منجمد سخت است که چشمش بالام کده نمیتانه. خاک در سری آزادی کی داره، خاک در سری ترقی که ترقی چی؟ ترقی فحشا، ترقی مزخرف. ایره ترقی میگه مردم که دختر مسلمان به منزله دختر امریکایی شود، دختر مسلمان به منزله دختر هندو شود. اگر نشده شما بگوین. امی کسایی که دعوی امی آزادی را میکنه، امی ترقی را میکنه، او خوامی را میخواهد که دخترش به منزله دختر روسا و انگریزا شود. بس دیگه او چی ترقی داره؟ ترقی خویل ما برد نشان دادیم. وعد الله الذین آمنوا. سر موز خلاص ما ورونو. نبی کریم صلی الله علیه و سلم یک دفعه در مجلس صحابه ششته بود. ناگه
یک جمله را استعمال کرد، ان الله زوی الارض، ان الله بتحقیق الله رب العزت جمع کرد لی از برای ما الارض روی زمین را به منزله یک تخم مرغ و پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم روی زمین جمع شد که یک تخم مرغ پیش ما باش لاملایش کلش میفهمیم یا نمیفهم، اون همین رسول الله. نو فرأیت مشارقها و مغاربها. علامه واقدی رحمت الله علیه در تاریخ خود یہ حدیث هم را نقل کرده است و این همین تقریر هم کرده است. فرأیت مشارقها و مغاربها، شرق و غربی روی دنیا را دیدیم. خب پیغمبر چی میگه؟ سیبلغ ملک امتی ما زوی لی، زود است که فتح میگردد، امتی مسلمه میرسد، باچیشان میرسد ما با آن جایی که زوی لی که برای ما نشان داده شده است، یا کدام اندازه روی زمین که برای ما نشان داده شده است و کل جا امتی مسلمه فتح می کند. الله رب العزت می فرماید وعد الله، ای وعده الله است به امرای مومنها. وعده کرده الله الذین آن کسانی را که آمنو منکم، که ایمان دارد اونها از شما. خطاب للرسول الله صلی الله علیه وسلم و لامته. ببین دو چیز و عامل الصالحات، ما گفتیم بر این دو چیز که ایمان بالله و بالرسول او عمل صالح بکنه رب کائنات به همراه این امت استخلاف روی زمین را وعده نموده است. چی میگه الله؟ لیستخلفنهم، هر آینه زود است که خلیفه میگرداند اونها را فی الارض، در روی زمین، لیجعلهم خلفاء متصرفین فی الارض تصرف الملوک فی الممالک. کما استخلف الذین، ادھر سابق مثال دارا اللہ میں گا، کما استخلف الذین، چنانی کی خلیفہ گردانیده بود اللہ تعالی آن کسانی را که من قبلهم پیش از اینا تیر شده بود با توسط چی؟ ایمان و عمل صالح. ایرا یاد بگیرین، ایمان و عمل صالح. او دا کتعو بتعو ایمان نده، اگه ایمان چې کم ایمان الله مستحق غواړي، کم ایمان چې الله مستحق غواړي، هغه ایمان باندې الله دا وعده کړی چې د مځکې خلافت به تاسو ته درکوم. او وعده که الله کرد است خلافت روی زمین، با او عمل و با او ایمانی که کدام ایمان و عمل را الله ما میخواه. در تمام تاریخ پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم دعا به رقم است، مشکات حدیث است. انگشتا بر حال خود، دستا با امرای شانه نی ایتو نی الا در بعضی جاها پیغمبر علیه السلام دعا را طرز دستا را بدل کرده است، مثلا در استسقا فهمیدین هنی دستا رو ایتو کرده است. روایت ها مختلف می آئی، ایتو هم کرده است، ایتو هم کرده است. در غیر عام عادتی پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم ای بود که دعا را این می کرد. انگشتا را نه ایتو برمی حالت اصلی خود دعا ایتو است. کما استخلف الذین من قبلهم، مثل کی خلافت دادست اللہ تعالی الذین کسانی را کی من قبلهم که پیش از مسلمانان تیر شده است، من بنی اسرائیل، بعوض جبابره بنی اسرائیل را
खिलाफत रुई ज़मीन मिस्र रा बरशान नसीब गर्दान। अल्लाह में फरमाया वलयुमक्किनन्न लहुम, अल्लाह वलयुमक्किनन्न लहुम, हर आइना तमकीन में दिहत अल्लाह ताला लहुम बराया मिन मुमिनीन दीनहुम, बस दीन दर तजल्जुल न बेबाशा, दीन दर तजल्जुल न बेबाशा। आतिक मुसलमाना कई बाशा इंसान हा बस तजल्जुल न में आया कि ब्या तू बरो एक चंद रोज ब्या नसरानी शो द्याना शो दर 20 साल माँ अगर आल सकुनिम वक्त तर्जुमा तिरमेशा इतु मर्दमारा दीदिम किना बखातिर तजल्जुल फी दीन, चूंकि दबदीन खुद एतमाद सालिम न दाश्तन ची शुदन नसरानी शुदन, नसारा बोर दिशान। वलयुमक्किनन्न लहुम, हर आइना तमकीन में दिहत अल्लाह ताला लहुम बराई मुमिनीन दीनहुम दीनी उनारा अल्लज़ी आन दीनी की इर्तदा लहुम, इर्तदा लहुम कि खुदा बरे उनारा चिकरदास इंतिखाब करदास दीनी इस्लाम रा बरे मावशमा की इंतिखाब करदा अल्लाह दीनहुमुल्लज़ी इर्तदा, तमकीनु मजबूतु साबित में गर्दानत अजबराई मुसलमाना दीनहुम दीनी मुसलमानारा अल्लज़ी आन दीनी की इर्तदा लहुम, इंतिखाब करदास अल्लाह अजबरायोना वो दीनी की इंसाना खुदश इंतखाब में कोना हो दीनी शिरकिया अस्ता, दीनी तौहीद रा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बरा इंसाना इंतखाब करदास। वलयुमक्किनन्न लहुम दीनहुमुल्लज़ी, वो दीन दीनी इस्लाम अस, मतलब आयात इस कि हमें दीनी इस्लाम रा तक़विया में कुना तस्बीत में कुना व क़वाइद इस्लाम यानी ज़ेर बिनाई इस्लाम रा इअज़ाज़ में बख्शत व अज़हरहुल्लाहु अला दीनिल अला कुल्लिल अदियान, वात की मुसलमाना ये दुखारा वो कुना इताअत अल्लाह इताअत रसूल दर परतय उ ईमान बिल्लाह व बिर रसूल अव अमल सालिह बकुना द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दीन उन्हा की दीनी इस्लाम अज़हरहु अला जमीअल अदियान, बर तमामी अदियान उरा गालिब में गर्दाना चीज़ की पेशतर बरित गुफ्तिम चिख्याल में कुनी गालिब बुदिया न बुद वाली कमज़ोरी दीन नीस, कमज़ोरी फरमाबरदारानी दीनस कि दीन न मेशना सबस तो के ज मुसलमान तो के ज मुसलमान तो के ज मुसलमान मा मुसलमान अस्तिम अगर बस कम जरा आदम बरशुदे के तो खो मुसलमान ख्वास्ती माशाअल्लाह खो कम जरा फिक्र बुको के एक दफ़ा खुद रा दर आईना बिबिन कि दर आईना ये इस्लाम च कदर मोहब्बत हे तू बस मारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में फरमाया अगर इन्हा ई करार अब कुनद नो तमकीन में कुनद अज़बराय उन्हा दीनी उन्नारा अल्लज़ी आन दीनी किर्तवालहुम के इंतिखाब करदा रब्बी कायनात अज़बराय उन्हा इंतिखाब करदा तमकीन लगवी माना इसीनस जालू हादा दीनी मुमक्किनन फिल अर्दी बितस्बीत क़वाइदिही उसूल आओ क़वाइद इस्लाम दर दुनिया मजबूत अस के हिज कसरत करने में तन आली मुस्तशरिकीन अगर खुदा पाराम बकुना यक ज़ाबिते कि इस्लाम वज़ा करदास बराए इस्लाह इंसानियत बराए बेहतरी इंसानियत फदर इनहा इला मुकाबिल शवरदान में तवाना आलम में तो अस वला युबद्दिलन्नहुम हाउ हर आइना बदल में कुनद अज़बराय उन्हा मिन बादी खौफिहिम अमना बाद अस्तर से उन्हा बअमन पेश काज कुफार में तरसीदन वक्त की करार अब कुनद बाज काफिराज उन्हा में तरसा खौफिना बअमन बदल में शवद वला युबद्दिलन्नहुम मिन बादी खौफिहिम अमना
मुसलमाना در حال امن می باشد. اوی وعده خود را الله رب العزت پورا کرده است. وقتی که نبی کریم صلی الله علیه و سلم در مکه معظمه 13 سال زندگی کرد بعد از بعثیت، نو در حالت خوف بودن، کافرها اونا را تکلیف می رساندن. واقعش شما شنویدین بار بار، حتی به همراه خود پیغمبر علیه السلام ماجراهای شدن که مناسب نبود. نو رب ذوالجلال امی خوف را به امن بدل کرد. فقلبهم على العرب كلهم وفتلهم بلاد الشرق والغرب. ایتو امن مسلمانا بسر مسلمانا آمد که شرق و غرب همه در تحت نگین مسلمانا قرار گرفت. اللہ رب العزت میں فرمایا یعبدوننی، علت برای چی بود؟ چرا اللہ رب العزت خوف مومنان را با امن بدل کردن؟ یعبدوننی ولا یشرکون بی، عبادت میں کردن مارا مراد از عبادت. قال عبداللہ ابن عباس رئیس المفسرین كل ما جاء في القرآن العبادة فهو بمعنى الوحدانية. واحد میں دانستان مارا نظر از برای غیر اللہ نمی کردن، دست دیگر را نمی گرفتن. عبادت خالص از برای خدا می کردن، در عبادت کسی دیگر را شریک نمی گردانیدن. لا یشرکون بی شیئا، شریک نمی کردن انہا بی بما شیئا، هیچ کس را، نہ عیسیٰ را، نہ عزیر را، نہ ملائکہ را، نہ جنیات را، نہ لات و منات و عزات را، هیچ کس را با ہمراہ ما شریک نمی دانستان. ومن کفر بعد ذالک، کسی کی کفر می کند بعد ازی، مراد با کفر کفر نعمت است کہ کفرانی نعمت می کند. خدا اقدر بواسطه اسلام انارا نعمت ها دادن و بعض از این نعمت ها کسی که کفرانی این نعمت ها را می کند میگه اسلام کفر دین نیست، باید عیسائی شویم، امریکا بریم، باید انگریز شویم، انگلستان بریم. و تا خبر کوم نور خبری هم دیری دی چنوایم. فاولائک هم الفاسقون، اینا فاسق هستند، از حد تجاوز کردن، از حد تجاوز کردن بروی باطل رفتن. و اقیموا الصلاة، قائم می کند اونها، اللہ رب العزت می گوید و اقیموا، قائم می کند اونها الصلاة نماز را، و آتوا الزکاة، می دهد زکات را اگر سرش فرض باشد. و اطیعوا الرسول، اطاعت می کند سنت های رسول را، فرمان های رسول را، لعلکم ترحمون. و اطیعوا الرسول، قائم کنین نماز را، یہ امر از کلش. اقیموا الصلاة، قائم کنین نماز را، بتین زکات را، او اطاعت کنین رسول اللہ را، لعلکم ترحمون، تا اینکه شما را رحم کرده شود، رجای رحمت بریتان پیدا شود. اللہ رب العزت میں فرماید لا تحسبن الذین کفروا، لا تحسبن، لا یحسبن، در هر جا کی قرآن، در قرآن همی کلمه بیاید ای به دو قرائت خوانده می شود، بتحسبن او بیحسبن. لا تحسبن، گمان نکند خطاب از برای رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم است. اے محمد الرسول اللہ گمان مکن تو الذین کسانی را کی کفروا کافر استن معجزین لنا، لنا مقدر است که اونا مارا عاجز بھی سازد از گرفت. بعضی وقت که انسان میگه برای دشمنی ما از بین رفت است، مقابله ای مارا کرده نمیتونه. اللہ میگه داسی ندا لا تحسبن،
गुमान मकुन ए पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरबलाई की अल्लज़ीना कसानी राकी कफरू काफिरस्तन मुअजिज़ीन कि मा यफूतून कि उना अज़मा खलास शवद मारा आजुज़ दर मुकाबिल खुद एहसास बकनत क़त्अन नीस मास कसी आजुज़ नमीशें फिल अर्ज़ दर ज़मीन कि ना आज गिरफ्ती मा खलास शवद फिल अर्ज़ बिज़मीन बि अन यफूतूना कि आज गिरफ्ती मा खलास शवद बरो इंसान दर बनी खाने इंसान हाँ बाशा या खो मोदई हद से शुरा में से खलास में शा या पैसा और रिश्वत में था खलास में शा या कसी शफात में कुना खलास में शा वया मेघरेजा खलास में शा मेता ना इन्हें मेघरेजा वया इनास की मीमुरा खलास में शा सही कि मुर्दम खलास में अल्लाह तो आदमी कुना दो मुअजिज़ीन फिल अर्ज़ आजुज़ कदा नमितानत उन्हा मारा फिल अर्दी दर ज़मीन बिअन यफूतुना कि अज़ गिरफ्ती मा खलास शवद व मअवाहुमुन्नार लहुमुन्नार फीहिमुन्नार लहुमुन्नार मअवाहुमुन्नार जाइबूद बाशिउना अन्नारु और दई वला बिअसल मसीर ई बिस्यार बद जास्त ता ढेर बद जायदी द कुरान अगा अंदाज ता गोरा वला बिअसल मसीर लफ्ज़ तरहमस दा को ढेर बद जायदे ए मुसलमान अजान जिने वसत वाह वाह लगे सड़े चे ज़ुया ढेर गाफिल बच्चा बिस्यार गाफिल बाशा और पदरा मुरा दोस्त दाश्ता बाशा न बाज चिबरिश में गए बच्चे दा ढेर बदकार यानी तु खमी कुनी मीरा विखो हो जाए खूब नियस वला बिअसल मसीर ढेर बद जायदे ढेर बद जायद बाज गश्त इस्ता ची कम जायद तरवानी ची हिया जहन्नुम चागा जानुम दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुरतासु टूला दगा अज़ाब सखा वसाती और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुर कामिल मोमिनान जोड़ की कामिल मोमिनान सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाह।